سلام، من غزالم و تو این ویدیو قراره با همین کیک موز شکلات خوشمزه رو درست کنیم. اگه شما هم مثل من 3 تا موز رسیده تو یخچالتون دارید که نمیدونید باهاش چیکار کنید، دست به کار شید و این کیک نرم و شکلاتی رو باهاش درست کنید که درست کردنش خیلی راحته و نیازی به همزن هم نداره. برای درست کردن این کیک نیاز داریم به 1 عدد تخم مرغ بزرگ، 3 عدد موز متوسط، 60 گرم کره ذوب شده، 100 گرم شکر قهوه‌ای، 100 گرم شکر سفید، 125 گرم آرد، 60 گرم پودر کاکائو، 1/2 قاشق چایخوری وانیل، 1 قاشق چایخوری بیکینگ سودا یا جوش شیرین، 1 پینچ نمک، 1/2 پیمانه شکلات چیپسی و 1/2 پیمانه گردو. اول از همه گردوهامون رو به اندازه دلخواه خورد میکنیم. بعد موزها رو پوست گرفته داخل کاسه ریخته و با چنگال خوب له میکنیم. من چون یکی از موزهام خیلی کوچیک بود 1 موز کوچیک دیگه هم اضافه کردم. وقتی که موزها کاملا له شدن اونها رو داخل کاسه میریزیم، شکرها رو اضافه میکنیم و با ویسک خوب هم میزنیم. بعد تخم مرغ، کره ذوب شده و وانیل رو اضافه میکنیم و باز هم به خوبی مخلوط میکنیم. حالا آرد، پودر کاکائو و بیکینگ سودا رو روی موادمون الک میکنیم. نمک رو اضافه کرده و تا زمانی که موادمون یک دست شه هم میزنیم. بعد نوبت شکلات چیپسی و گردویی که داخل مواد میریزیم و مخلوط میکنیم. قالبمون رو کاغذ روغنی میندازیم و مواد کیک رو داخلش میریزیم. در آخر هم کمی گردو روش میریزیم. تو فر از قبل گرم شده به مدت تقریبی 35 تا 45 دقیقه میپزیم. دما برای فر گازی روی 185 و فر برقی روی 170 باید تنظیم شده باشه. بعد از پخت اجازه میدیم کیکمون از داغی بیفته و بعد از قالب در آورده و میتونید نوش جان کنید. اگر این رسیپی رو دوست داشتین حتما امتحانش کنید، برای دوستاتون بفرستین و اگه سوالی داشتین میتونید تو کامنت ها ازم بپرسین و به هم بگو که دوست داری رسیپی بعدی چی باشه. برای دیدن رسیپی های بیشتر حتما یه سر به کانالم بزن.